ملک فیض‌آباد ما آباد و زیبا می شود. کشوری حسن آفری محبوب دلها می شود. در بهاری فیض استقلال قامت می کشد. افتخار شهرتش تا بر ثریا می شود. باغ و راغش می شکفد در بهار نازنین. یک بهشت نازنینی روی دنیا می شود. آب رکن آباد از دریای ایلاک به نیست. ساحل ایلاک گلگشت مصلا می شود. شهر در آغوش گرمی تاجیکستانی عزیز از شمور بهترین جایی تماشا می شود. هر کسی باری ببیند چهره خوبان او، بی محابا عاشق مجنون شیدا می شود. حرف ما در وصف فیض‌آباد از بودش کم است. من امینم این غزل در قلبها جا می شود.